یک مردک اگه تنظیم نبوده پیشتر برای فرزند خیلی پس پیش نگاه نمیکنن زندگی میکنن یک 15 نفر شده بعد همه هر بیگه ای کار خستش در میامده که زنش سر میکرده نه آتش وقتش را گفتون 5 نفر از گفتون یه زن قوت از تولد کردن که نگیر کنم چکار میکنی 15 نفر پولی دفتر روشکه قلم کتاب مردک هر روز میاد همین گپا میشنوه دلگیر شده است یک اهمیت داره که خانه همسایه با یک زن شوهر نداره گفته هوای من زن دوم نکاح کرده میگیرم ای غروری زن خرید گرفتش خلاص میشم این برای شما احتیاط میتونه برای هر روز سیزن نکنید زن بود بین کرده رفته همه نکاح کرده با خواهش گفته زنک من یک ماه کمک دارم میرم پامال به خدا رفته است یک ماه پس اومد دور استوره گفته زنک بازی کازن پالاژه ممکن من 2 ماه دیگه نمیام 6 ماه بهانه گفته رفته مای شاشون دا فکر کرده بهانه بود شده فکر کرده استوره زنک بالا کو شما بالا کو خیلی فهمیده گفته مردک چی کار میخواد شما چی پرابلم است یعنی چی گپ زنید یک خانم برآوردیم اگر کدوم مردک دو زن داشته باشه یک زنش کشد بعد چی همشامت یک کشمی این زن گفته تو دیوانه نی 35 سال هایت من از من میکشمی 10 تا گلک سگره میماند 12 تا چیکار میکنیم بعد دیگه دست خیلی گپ نیست زن گفته گوش کن من نغمام دامادت فهمیدم یک بار دیگه اثر دیوال پر با کازرما براو وای دختر همسایه کش پیش من بیو پرابلم من نمیشه دیگه این مرداش تو فهمیدن میگه من بر وقت فهمیدم طاقت کرده گشتم کردی گذر کن تیز رو مردا خودشون دویده رفته است اونجا بودم کشی خونه همسایه این زنش در دروازه میبیاد از میبینه نیم ساعت یک ساعت اشو درک نیست 3 ساعت اشو درک نیست تا بیو ببینم که چیکار شد چی باید دیر کرد بیچاره زنک ساعت 2 شب واسه دیوار پرید گذاشت خونه همسایه که جیب یگم کس نکشته یک اهمیت داره نوربون هست نه پایان ماندگی بود بالا ماندگی بود شوهر منم بالا هر جا باشد در بالای بام کشته اصلا میرسون نفهمم گفته بیا بینم بچه‌ش رو بخونم بعد جگرم پر شود گفته زور زده بالای بام برآمده بیند که حقیقتا یک شوهرش زن دیگه کشته است اونجا کشته است تو این میگویی بزه کشته است تاجیکی یا نامزن بیلو عشق اشرت بایسا بیسی او تو شکل نمیزن شما الان که فهم تو چیکار رسید اونجا این زنه دیده پیر خریش شد بریزه 6 ماه گم بودی آکشتنش که همی خیلی بود اول خود من نکشتی به بایر کشید یک مرده که دیگر ریش کریستوره که زنش در اومده هم مرده کنجی هم کنجی از چی باریش میگیرید خریش میگیرید از چی باید 3 ماه شد گرفته این روز میگیرید او خیلی گرفتم نه شما یگان بالا داره یگان اویوی نو یفتگی نه آخی چی کب رئیس ما گفت که ای پگارش کرد نبیم برای هوای میگیرم مایلش رئیستون گفته باشد دردی بخیر مایلش گیرید نیک خدا نکنه یگان اویوی گفته باشه بنزین کریفته پشر میکنم مرده که بیچاره ریش گرفته کارخانه رفته تو بگه فکر کنی موضوع خونه رو میزنم به چی فهمونم که ای باورش نبرم مثلا خیانت نکردم یا اون اوی من نیفتم نگودش دیگه لکدیل جگر او خوردگی بای با بگه خونه با اومدش تنگ زنش آمده بی ها آمدم خوراک میخوره میگه که نمی مردک بیچاره میدونست که میبخشه من از زنش ملایم خلوق یا روز خوراک من 2 روز دیگه فراموش میکند تو از اگر هنگام یک اوقات باشه با جنگ جنجال ده خوبش اكو ای بالا هزار تا کن نه زنک جون من اوقات نمیخورم این زنی تاجیک چه شما به بالایش نگرفته خالی کدام زنک رفته سیر کرده رای کرده چند روز مایلش خورد از نمیخیرید یه روز دیگه مردک نو میتاز نمیگفته گوش کن زنک خانم به خدا ای دسته که از من خودم هم نمیتاز میپردم میکشم خودم گفته خودش مردک بیچاره پرتاخش یک زنش که اكو این قصاصی منش بی استدگم کجا میپره پایان میپره ها چی بود همین سطحی موسیقی فقط گفته پایان برای این باشه مهربان زملا دیدتون یک کتابخانه کلان بود است در اومدن در کتابخانه کلان 2 تا کتاب یک کتاب عبارت از 2 صفحه نامش سیر و اسرار مردها کتاب دیگر را دیدم سیر و اسرار زنها 5,500 صفحه قسم 1 باب 1 با دوام دارد هیچ شما زنکا فهمیده نمیشید است نه خیلی یکون بیبی ها استودیان یک بیبی یاش بوده 85 با مزهشون میگریزد 1-3 روز خوب میکنن اشتیا نداشتن سحر با شیرچای و شیربیریج میرفتن
شکایت میکنه اشتباه ندارم ابیدی با منفی هم میخوردن هضم میکرد ژلوبکا خلاص بعد پسرش میگه ابراهیم جان بچم لبه اوچه جان همین 3 روز شد من کسل و کلم برای دلی من همون دکتر قشلاق تو یک بار جیغ نزدی حاضر اوچه جان دکتر قشلاق تez بخونه بیا دکتر قشلاق دویدم گفت لبه ابراهیم جان گفت کمپیر بیفتاد حاضر من شکایت کرد که 3 روز من کسل تو دکتر فایده نکردی دکتر درم که خیلی کمپیر ماه برای سفید خوشرو خیلی خولا جان کردی چی داولی داره نه بچه داولی ندارم خوش من دلت خوشرو کار است فشار نداری چی باشه مو خیره نمیدونم همین 3 روز شد که سوس حساب میکنم خودم من فهمیدم بیرون برآمده بعد ابراهیم گفت است بچه کمپیره تا ابراهیم جان بچه‌م میفره روچت خزد گفت ها یک کار کجوره نه دارو نه خیمیکات یگان چه دکتر پختور نبر تاجیکی کن تو چی یا موسیقی یو نیکو کرده کمپیر با کمپیر میخیزه گفت ابراهیم کارش کرده یو دکتر زده جانجو کمپیر گفت ابراهیم بچه‌م دکتر خفه نکن ابراهیم بچه‌م اگر با پیش من نبیایی من نمیبخشم گفت با ابراهیم اومد غضب داد گفت ها چی گپ شد یه وای دکتر یا گپ چی گفت وای یا گپ که من گفتم من گپ زن چی گفت یه گفته تو که یک مسافر یافته نیکو کرده کمپیر با کمپیر اوچت سر میشن بسرای کمپیر انجا بچه‌م هوای 5 سال میدونی تو خانه نخود چهره تو نفهمم ابراهیم گفت که توبه کن بچه 85 با شما خسته نمیتونه کو کمپیر هم شیخ گفت بچه‌م خسته نمیتونه این خور کنه میکنه گفت